دوستان عزیز سلام، امید که خوب و خوش صحتمند باشید. دوستان من امروز آمدم در نانوایی مادر خو در خانه نان پختمونه، البته برای خانه، برای دیگه کسی پختنه نه. ما فیلم بگیرم سعی که چی نانوای وطنی نان خمیرای وطنی پختمونه دیگه ویدیو رو سعی کنم. این نانایی که در اینجی در خانه پخته شده، نان خمیر. این هممون تندوره که اجاق گاز داره، یعنی تندور شیه. چندان نان دارن چیه، این نانهاشه خیل دردت مونه، یعنی زوله مونه، خمیر مونه، بلی رفیده آوار مونه. اینو هو موری افغانستان. نانای پخته شده، این قسمه دیگه. یعنی پشت خمیر. سعی کنید نان پختگی دور یاد بگیرید اگر خواستید. ما یک نان پخته کنم. واه ایشان پخته شد. چه نانی ببین چه یک نانی پخته شده. نان که شوروا دیگه خوب کیف میده. خب امتون مزدار یک نانی خوب شمایه دیگه. میزنی؟
خب اینم بود نان، طرز پختن نان وطنی خمیر. جایتان خالی دیگه، این خمیر رو دیگه ما نوش جان مونیم.